نازنین یارم را که الفت مایستر دلدار بعد نقره رحمت الله این خواندگم باز گویا که حافظان دیگر هم بعد دویم بار خواندن. دیگر اینکه سرود گریان مکن مرا که عبدالسعود شایب خوانده است، این هم یکی از سرودهای بسیار برجسته این مطرب و آهنگساز است. همکاران از او چون استاد صنعت یاد میکنند. زیاده از 100 اثر موسیقی به یادگار مانده است که آنها را هنرمندان مشهور تاجیک و خارج اجرا کردند و سرودند. Огнем любви сжигаешь ты меня, не мучь меня, красивая, капризная моя, прелестная и нежная, как жичка ты моя. Ey joni man, gulg'unchayi xandon, man gulg'unchayi xandon. Ey joni man, gulg'unchayi xandon, man gulg'unchayi. ترانه‌های استاد همچون آهنگ حتی مشایخان بزرگی معاصر ایرانی می نوازند. استاد عارف شاه عارف‌آف ترانه را خوانده بودن از استاد که بعدا او را بلبل‌اغلی وزیر امروزه فرهنگ آذربایجان با زبان هم تاجیکی هم روسی خواندند. بله همین آهنگ استاد گلبک سعادتوف است. گلبک سعادتوف در سن 80 سالگی از دنیا رفت و همکارانش بجز اینکه او را چون مطرب ورزیده و آهنگساز نازکبین معرفی میکنند، در فرهنگ زندگی او نیز فلسفه خاص میدیدند. بسیار شخصیتی ناتکرار بود، بسیار لطفی سخن داشت. همین خیلی راه میگشت که گویا که از قدم زنی او حتی خاک آزار نمیرفت. گلبک سعادتوف از سال 1975 در انسامبل های نزد کمیته رادیو و تلویزیونی تاجیک کار میکرد. تا این زمان هنرمند فیلارمونیای دولتی تاجیک بود که به گفته همکارانش با سبک خاص فرق میکرد، اسمی برجسته داشت. و بعضا شوخیش میکنم که یکی مندلین برای که یک عمر همین ساز موسیقی را نواخت که مثل بلبل جنگست میکرد در داخل دیگر پرنده های بزرگ، اسباب های بزرگ دیگر اکاردون ربابینو هم مندلینش قطعی ستارش علاهیده صدا میدادن و موسیقی سنتی ملی تاجیک را علخصوص بدخشان را در سطح بلند آورد و جا به جا گذاشت. همکاران میگویند گلبک سعادتوف با وجود مطرب و آهنگساز مشهور بودنش خصلت خاکسارانه داشت و از هر یک نشست قصه به یادگار میماند. همیشه یک مرد ظرافت بود، خوش‌چرچق، بسیار از صحبتشون، از همنشینی، از همکاری با اکای گلبک آدم حلاوت میبود. گلبک سعادتوف را امروز در قبرستان سری آسیا دفن کردند. او بهار دوست می داشت و بهار او را برد. زندگی خودش همین است.